به نام صورتگر هستی. توی این ویدیو میخوام یه آموزش سفالگری بهتون بدم ویژه بچه‌های 4 تا 6 سال. اگر ویدیو رو دیدین و احساس کردین فرزند 4 تا 6 سالتون نمیتونه از پس این آموزش بر بیاد، حتما برام کامنت بذارید تا راهنماییتون بکنم. بریم سراغ آموزشمون. میخوایم یه جغد درست بکنیم با شکل‌های کاملا ساده، طوری که بچه‌ها بتونن از پسش بر بیان. اول یه تیکه گل نیاز داریم. یه تیکه گل بزرگ میکنیم و آماده میشیم برای درست کردن جغدمون. گل رو توی دستمون ورز میدیم. ببینید، گاهی وقتا مامانا میگن گل خیلی شله، خیلی آب داره توش. وقتی که گلتون خیلی شل بود، بذاریدش روی یک کاغذ یا روزنامه و حرکتش بدید. نگاه کنین الان کاغذ منو. آب اضافی داخل گلم رو جذب میکنه. خب اگرم خیلی سفت بود، میتونید بهش یه مقدار آب اضافه بکنید. گلم رو ورز دادم. حتما از بچه ها بخواین قبل از اینکه شروع بکنن به ساخت یه مقدار با گلشون ور برن. این بهشون کمک میکنه دستشون هم قوی تر بشه. گلمون رو میذاریم روی زمین، یه مقدار گردش میکنیم. بچه ها ببینید قشنگ دستم رو گرد حرکت میدم. عین یه توپ میخوام بشه. خب بعد نگاش میکنم ببینم کجاش ترک داره. گل من الان هیچ جاش ترک نداشت، اما اگر گلتون یه وقت ترک داشت، آروم یه دونه انگشتتون رو میزنید توی آب و اون قسمتی که ترک داره رو اینجوری روشون میمالین. قشنگ ترکش از بین میره. خب من الان بچرخونم آب اضافه‌ای که مالیدم روش از بین بره. خب حالا برای جغدمون احتیاج داریم این دایره تبدیل بشه به بیضی. چطوری؟ یه مقدار اینو اینطوری حرکتش میدیم. داره شبیه چی میشه بچه‌ها؟ داره شبیه یه لوله میشه، داره شبیه یه سوسیس میشه، یا شبیه یه تنه درخت. بازم این کار رو انجام میدم. یه ذره فشارش میدم و لولش میکنم، چون میخوام یه ذره بلندتر شه. این مقدار کافیه. حالا اینجاها رو یکم با دستم صاف میکنم. نمیخوام اینجوری انقدر صاف باشه، میخوام یه ذره اینجاهاش گردتر بشه. دیدین بچه ها؟ خیلی کار راحتیه. ببینید این شکلی شد. حالا برای اینکه میخوام جغدم رو زمین وایسه، یه ذره میزنمش زمین. ببینید تهش صاف شد. حالا گلم روی زمین وای میسته و میتونم الان راحت جغدم رو درست بکنم. برای جغدمون نیاز داریم به 2 تا ابروی اخمالوی اینجوری بلند. 2 تا دایره لازم داره. ببینید 2 تا دایره اینقدری. این 2 تا تیکه گل رو با دستم قشنگ ورزش میدم. همیشه قبل از اینکه هر شکلی درست کنیم گلمون رو ورز میدیم. خب بعد میذاریم تو دستمون رو گردش میکنیم. ببینید یه دایره خوب قشنگ دستم رو گرد حرکت میدم. این یه دایره، اینم یه دایره دیگه. ببینید اینم 2 تا دایره. حالا میخوام دایره هامو تبدیلش کنم به 2 تا ابرو. چجوری؟ همتون بلدید. ببینید روی زمین اینجوری لولش میکنم. داره تبدیل میشه به یه مار، ولی نمیخوام خیلی مارش بزرگ و بلند باشه. همین مقدار کافیه. حالا این یکی تقریبا باید اندازه هم بشن. سعیمو میکنم که اندازه هم شه. اینا تقریبا اندازه هم شد. خب حالا ببینید برای اینکه اینا به هم بچسبه، یعنی ابرو بچسبه به صورتش، یه مقدار آب میزنم اون جایی که میخوام بچسبونم. بعد ابروشو اینطوری مثل عصبانی میچسبونم این رو. ببینید اینطوری. بذارید خودم ببینمش چیکار کردم. آره درست شد. این شاخ شد. اضافه‌شو باید بکنیم بچه‌ها. خب از صورتش نباید بره بیرون. این مقدار اضافه‌شو میبرم. خب میتونیم با دستتونم بکنید، اشکالی نداره. خب بذارید نگاش کنم. اینو میچسبونم
روی سرش تا همینجا بمونه. بچه‌ها جغدمون 2 تا چشم داره، چشمای دایره‌ای. 2 تا چشم کوچولو براش احتیاج داریم. ببینید 2 تا اینقدی کوچولو میکنم، بعد با دستم ورزش میدم. با انگشتام دارم گردش میکنم. شما هم همین کارو بکنید. با 2 تا انگشتتون گردش کنید. بعد یه کار جالب که تبدیل بشه به چشم. ببینید یه ذره فشارش میدم. ببینید شبیه قرص شد یا شبیه یه چشم. اما این گوشه هاش یه ذره ترک داره. گفتم یه ذره انگشتمون میزنیم توی آب، اینو روشو میمالم تا ترکاش از بین بره. بعد باز یک کم آب میزنم جای چشمشو، اینو میچسبونم جای چشم آقا جغده. بچه‌ها جغدا شبا بیدارن، روزا میخوابن. خب صداشونم کو کو اینجوریه. خیلی بامزن. بچه‌ها آب گل من زیاد بود، گذاشتمش یه ذره رو زمین. آب گلم جذب شد به کاغذ. حالا الان مناسبه و میتونم بچسبونمش. یه ذره آب میزنم، گلمو میچسبونم این رو، اینم شد چشماش. یه خورده قیافه جغد و اخمالو قبول دارم، ولی خیلی بامزن. حالا برای توی مردمک چشمش، یعنی قسمت سیاه چشممون که حرکت میکنه اینور میره، برای این میخوایم یه دایره درست بکنیم. بازم 2 تا دایره تو دستمون گرد میکنیم با انگشتمون، یه ذره فشارش میدیم. بعد یه کوچولو آب میزنم و اینو میچسبونم روش. مایستیم بچه ها بچسبونم. گلم خیلی گنده شد، بذاریم دوباره گردش کنم. اشکالی نداره، یه موقع که خراب میشه میتونیم دوباره درستش کنیم. گردش کردم، دوباره فشارش دادم، حالا میذارم. حالا درست شد. اینم یه ذره گردش کنم، یه ذره فشار بدم. بچه ها اینم بزرگ شد، بعد یه ذره کوچولوتر باشه، یه کم ازش میکنم. خب حالا درست شد اندازش، تقریبا اندازه اون یکی شد. یه ذره گردش کردم و بعد فشارش دادم. حالا یک کم آب میزنم به اینو، میچسبونمش اینجا روی چشم جغدم. بذاریم بچسبونمش. آره اینجوری شد. خب حالا نوک میخواد. جغدا یه نوک کوچولو دارن، یه گل کوچولو هم لازم داریم. ببینین انقدی. این گله رو تو دستم گرد میکنم. بچه‌ها سعی کنین مثل حالتی که من دارم درست میکنم دستم رو اینجوری حرکت میدم حرکت بدید. خب با انگشتاتون. حالا میخوام نوکش رو درست کنم. یه خورده دوباره این گلم رو شبیه لوله میکنم، چون کوچولوه میتونم زمین نذارمش. تو انگشتام به کمک انگشتام لولهش میکنم. خب این میشه نوک جغدمون. برای اینکه یه ذره صافتر بشه یه ذره فشارش میدم، خیلی کم، زیاد فشارش ندین که گلتون بشکنه. بعد اینجا جای نوک جغد رو آب میزنم و نوکش رو میچسبونم. خب دیدیم بچه ها نوکش رو چسبوندم. اینجا یه ذره خراب شد، بذاریم با دستم صافش کنم. آها اینم نوکش. خب حالا میریم سراغ بال جغدمون. جغدا پرواز میکنن، 2 تا بال میخوان، یه ذره بزرگتره، باید گله اینقدی داشته باشم. خب یه تیکه دیگه بکنم. خب 2 تا گله اینقدی ورداشتم و باز با دستم ورز میدم. بچه‌ها این گله یه خورده خیسه، آب داره توش. میذارمش رو زمین، در واقع روی کاغذم، تا کاغذم آبش رو جذب بکنه تا میزان آبش اندازه بشه. بعد با دستم گردش میکنم. خب حالا برای اینکه بالش رو درست بکنیم نیاز داریم که یکم فشارش بدیم. همینجا روی زمین یه ذره گلمون رو فشار میدیم. خب بچه ها میدونین قطره چه شکلیه؟ قطره آب. الان میخوام روی این بال جغدمون رو یه قطره بکشم. بذاریم مثلا با مدادم، با نوک مدادم میخوام یه دونه قطره بکشم اینجا، یه دونه اینجا. قطره بچه ها بالاش تیزه، پایینش گرده. خب حالا همینو با چاقو میخوام ببرم.
اینجاهاشو جدا کنم ازش. ببینید خیلی کار راحتیه. بعدش لبه هاشو صاف میکنم و اینجوری نمیمونه. خب اینجاش هم یک کم گرده، اینم همینطور، این ورش هم همینطور. خیلی کار راحتیه بچه ها. خب ببینید چه شکلیه الان لبه هاش. یه ذره دستم آب میزنم، این لبه هاشو تمیز میکنم تا صاف و قشنگ بشه، تا گردتر بشه، اون قسمت هایش که زده بود بیرون صاف بشه. ببینید این شکلی شد، شبیه یه قطره شد قشنگ. حالا این یکی هم همینطور. اینم چون دستم هنوز خیسه نیاز نداره دوباره بهش آب بزنم. با همین شروع میکنم به گرد کردن بدنش. این شد بالش. ببینید 2 تا قطره درست کردم. حالا میخوایم برای اینکه بالشه چند تا خط روش بکشیم که حس پر بده، انگار پرای جغدمونه. این چاقومو میزنم توی آب و چند تا خط میکشم روی بال این جغده، مثلا پر جغدمونه. بعدن که خواستین خوش شد رنگش بکنین میتونین پراشو رنگی رنگی کنین. خب من اینو آب میزنم پشتشو میچسبونم اینجا رو بدن آقا جغده. بذارین ببینمش خودم. اینم آب میزنم میذارمش اینجا رو بدن جغدم. ببینیم بچه ها. حالا چی میخواد؟ حالا پا میخواد. جغدمون برای اینکه روی درخت ها میشینه نیاز داره با پاهاش چوبای درخت رو نگه داره که نیفته. براش پا درست میکنیم. اونم نیاز داره به گلای کوچولو، چون پاهاش خیلی کوچولوه. هر کدوم از پاهاش نیاز داره به 3 تا انگشت. 1 2 اینم 3. حالا اون یکی پاش 1 2 اینم سومیش. حالا این گلای کوچولومونو با انگشتمون همینطوری که من دارم گرد میکنم با 2 تا انگشتتون گرد کنید. پس 6 تا انگشت براش درست کردیم. 3 تا برای اون پا، 3 تا برای اون یکی پاش. خب حالا اینا رو یک کم بچه‌ها یک کوچولو میخوام لولش کنم. ببینید یه ذره نگاش کنیم، یه ذره لوله شد، شبیه بیضی کوچولو شد. خب اینم همینطور، این یکی هم همینطور. این 3 تا که اینجوری بیان کنار هم دیگه بچسبن، نگاش کنید، این 3 تا میشن پاهای جغدمون. خب اینم درست میکنم براش اون یکی پاش، اینم اون یکی پا، اینم اون یکی. انگشتاشن بچه ها اینجوری یه ذره 3 تاشو به هم یک کم فشار میدم که به هم بچسبن. ببینید الان اینجوری شد، انگشتاش به هم چسبید. حالا باید این قسمت پاشو فشار دادم، یک کم آب بزنم و بچسبونم پایین بدنش که باشه انگشتاش. ببینید اینجا و اینجا رو یه ذره آب زدم خیس شد. حالا میخوام بچسبونم اینجا و اینجا. چه انگشتای بامزه شد بچه ها، نه؟ ببینید خیلی جالب شد این جغدمون. ببینید بچه ها میتونید مثلا با یه ابزاری اینجوری براش این قسمت چشمشو سوراخ بذارین که معلوم شه چشمشه، بعداً هم حتما رنگش بکنید. ابروهای جغدم مو داره دیگه، پر داره توش. میتونیم برای ابروهاشم اینطوری این خطا رو بذاریم. خب من اینا رو میذارم، شما بعداً میتونید با خلال دندون، با ابزارهای سفالگری، با همه این ابزارهایی که نوکش تیزه میتونید این کار رو انجام بدید. فقط مواظب دستتون باشید. روی بدن جغدم بچه‌ها میخوام یه چند تا پر بذارم، یه چیزی شبیه پر، یه خطای کوچولو بذارم شبیه پر باشه. ببینید میخوام اینجوری رو بدنش یه خطایی بذارم انگار که پرای بدنشه. بامزه میشه ها. حتما خوش شد رنگش کنید بچه‌ها، بذارید یه گوشه‌ای بمونه، 2-3 روز بعد بمونه تا خشک بشه. وقتی که خشک شد اون موقع از مامان بپرسید، اجازه بگیرید با آب رنگ میتونید گلتون رو رنگ بکنید. هر جایی هم کنده شد، مثلا 2-3 روز گذاشتین خشک شده، دفعه اومدید مامان چشمش کنده شده، اشکالی نداره. هر قسمتش کنده شد مامان یه ذره چسب چوب میزنه براتون و اینو دوباره میچسبونه.
رنگش بکنید. حتما هم تمرین بکنید، درست کنید. میتونید جوجه هاش هم براش درست بکنید، یه لونه درست بکنید، جوجه هاش هم کنارش درست کنید، یه درخت کوچولو هم درست کنید. اینا رو همه رو بذارین روی اون درخته، خیلی خوشگل میشه. حتما درست کنید، عکسش هم برای من بفرستین.